کس فلان کار را کرد، فلان کس فلان مشکلی داره، فلان کس فلان کاری را انجام داد. الله سبحانه و تعالی وعده جهنم داده. آنهایی که آتش کینه را میان مسلمان ها شعله‌ور میسازه، اجتماع مسلمان ها را برهم میزنه، وحدت مسلمان ها را به تفریقه تبدیل میکنه. الله سبحانه و تعالی میفرماید ویل لکل همزه لمزه، وای برای کسانی که عیبجوی هست و سخنچین هست. رسول ما صلی الله علیه و سلم میفرماید الا انبئکم بشرارکم، آیا شما را به بدترینتان آگاه نسازم؟ قال بله یا رسول الله، شرارکم المشاؤون بالنمیمه والمفارقون بین الاحبه، بدترین شما کسانی هست که سخنچینی میکنه و دوست را از هم دور میسازه، دوست را به هم دشمن میسازه. و این ابغضکم الی الله المشاؤون بالنمیمه، دشمنترین شما بر نزد الله سبحانه و تعالی کسی هست که سخنچینی میکند. اگر کسی که عیب دیگران